توی این سوال توی یک بازی بیسبال یه شخص داره توپ بیسبال رو پرتاب میکنه. این توپ با سرعت v0 و با زاویه تتا قرار هست که پرتاب بشه. سوال میگه که در دو حالتی که v0 برابر با 42 متر بر ثانیه و تتا برابر با 8 درجه باشه و در حالت دیگه وقتی که v0 برابر با 36 متر بر ثانیه و تتا برابر با 12 درجه باشه، اول تعیین کنید که توپ در چه زمان t به دست طرف مقابل میرسه و همچنین محلی که این شخص توپ رو دریافت میکنه، یعنی h رو، مقدارش رو به دست بیارید. خب برای اینکه زمان و محل h رو به دست بیاریم ما از دو تا فرمول ساده توی دینامیک استفاده میکنیم. یه فرمول حرکت در جهت x هست و یه فرمول حرکت در جهت y. در جهت x رابطه که داریم این هست: x برابر با v0t به اضافه با x0 که v0 هم بایستی در جهت x حساب بشه و همینطور در جهت y برابر با منهای 1/2 gt2 به اضافه v0t به اضافه v0t به اضافه y0 که اینجا v0 هم بایستی در جهت y در نظر گرفته بشه. خب برای پرتابه در قسمت الف، پرتابه به این شکل داره پرت میشه با سرعت 42 متر بر ثانیه و با زاویه 8 درجه. با زاویه 8 درجه داره پرتاب میشه. خب اگر که این پرتابه رو با سرعت 42 متر بر ثانیه و زاویه 8 درجه در نظر بگیریم، این پرتابه در جهت x سرعتی برابر با 42 ضرب در کوسینوس 8 درجه پیدا میکنه که این مقدار میشه 41/59. 41/59 و همینطور در جهت y هم سرعتش میشه 42 سینوس 8 درجه که مقدارش میشه 5/85. 5/85. خب میتونیم این مقادیر رو توی این دوتا رابطه جایگذاری بکنیم. اگه این مقادیر رو جایگذاری کنیم توی رابطه اول میشه x و xش. خب الان x رو اینجا میتونیم ببینیم دیگه. پرتابه قراره که به اندازه 60 متر در جهت x حرکت بکنه. پس میتونیم به جای x بگذاریم 60 برابر با خب v0 در جهت x چقدر بوده؟ 41/59 برابر با 41/59 ضرب در t به اضافه x0 هم صفر مبدأ رو این نقطه در نظر میگیریم، این جهت x و این هم جهت y. خب به اضافه صفر اینجوری میتونیم t رو به دست بیاریم در حالت الف. پس ما داریم الان قسمت الف رو حل میکنیم. در حالت قسمت a یا الف رو حل میکنیم. در حالت الف t برابر میشه با 60 تقسیم بر 41/59 که اگر که این مقدار رو حساب بکنیم t میشه 1/443 ثانیه. پس توی 1/443 هزارم ثانیه توپ به دست طرف مقابل میرسه. حالا میتونیم این تی رو توی این رابطه عمودی جایگذاری بکنیم. میشه y یا مقدار hی که میخوایم ببینیم توپ بعد از 1/43 هزارم ثانیه در چه محلی به دست این شخص میرسه. پس h برابر به جای y من میذارم h، به جای y گذاشتم h برابر با منهای 1/2 g رو گذاشتیم 9 میگذاریم 9/81 ضرب در t بر حسب ثانیه 1/443 هزارم به توان 2 به اضافه با v0 y. سرعت در جهت y بوده 5/85 ضرب در t 1/443 به اضافه با y0. خب y0 چقدر هست؟ y0 رو اینجا داریم 2/3 متر از پایین محور. پس به اضافه با 2/3. خب میتونیم از این رابطه مقدار h رو به دست بیاریم. مقدار h میشود مقدارش میشه 528 هزارم متر.
پس این مقدار h برای قسمت الف. خب حالا بریم سراغ قسمت بعدی. بریم سراغ قسمت B یا قسمت B. برای قسمت B یا قسمت B مقدار T رو حساب کنیم. توی قسمت B اگر بخوایم مقدار حساب کنیم مجدد از همون رابطه قبلی حساب میکنیم. دوباره 60 متر برابر با اینجا 60 متر برابر با V0. خب قبلش بریم V0 رو حساب کنیم. پرتابه در قسمت B به این شکل پرتاب میشه، از این سمت با سرعت 36 متر بر ثانیه و زاویه 12 درجه. خب Vx یا V0x میشه چقدر؟ میشه 36 ضرب در کوسینوس 12 که مقدارش میشه 35.21 و در جهت y میشه مقدارش 36 تا سینوس 12 درجه که مقدارش در جهت y میشه 7.48. خب حالا میتونیم جایگذاری کنیم. x بود 60 متر برابر با V0 هست 35.21. دارم از این رابطه استفاده میکنم. 35.21 صدم t به اضافه x0 مونم که 0 هست. پس از این رابطه t به دست میاد زمانی که در حالت B پرتابه به دست شخص مقابل میرسه. میشه 1.704,000 ثانیه. خب حالا میتونیم جایگذاری کنیم توی رابطه حرکت عمودیمون. حرکت در جهت عمودی و در جهت افقی مستقل از هم صورت میگیره. خب در جهت عمودی y یا h رو میخوایم برابر با منهای 1/2 g که هست 9.81 t زمان 1.704 به توان 2 به اضافه v0 مون که هست 7.48 ضرب در t 1.704 به اضافه 2.3 هم که مقدار y0 مون بوده که اینجا هست. خب میتونیم از این رابطه مقدار h رو حساب کنیم. مقدار h یا ارتفاعی که توپ میرسه به دست شخص مقابل میشه 804,000 متر.